نامه شماره 8 شهروز طاهره. بزرگ شدی یا؟ این حرفو بعد از 15 سال شهروز با یه چمدون قرمز جلوی در خونمون زد. آخرین باری که دیده بودمش قدش انقدر بلند نبود. سرشو تراشیده بود و با آدامسش یه صداهای عجیبی از دهنش در می آورد. شهروز پسر آقای طاهره، همسایه دیوار به دیوار دوران کودکیم بود. حالا شهروز طاهره با اون فامیلی مسخرش بعد از 15 سال اومده بود روبروی من ایستاده بود. راستشو بخوای تو سن 7 سالگی عاشق شهروز طاهره بودم و میخواستم باهاش ازدواج کنم تا مهریم پشت بون اونا بشه که هر روز پیژامه‌های روی بندمون در پشت بومشون با تنبونای آقای طاهره قاطی نشه که بعد از 1 ماه بفهمیم بابا تنبون آقای طاهره تنبون من تنبون شهروز و شهروز تنبون ننه بزرگ منو تنش کرده. هر دوتامون از 6 سالگی یه سوراخ از دیوار اتاق شهروز به دیوار اتاق من درست کرده بودیم که تیله هامونو از سوراخ دیوار رد و بدل کنیم. در 9 سالگی سوراخ دیوار اندازه رد و بدل کردن دفتر مشقامون بزرگ شد و آقای طاهره در 12 سالگیمون یه حفره به اندازه هیکلش روی دیوار خونشون پیدا کرد که شهروز موتورگازیشو از دیوار برام میفرستاد تا در اتاقم دور کنم که خانواده طاهره از اونجا رفتن. نه اینکه فکر کنی به خاطر حفره، نه، هنوز حفره سر جاشه. اتفاقا شومینش کردیم، اما آقای طاهره کلاهبردار درجه 1 بود که اموال بابا رو بالا کشیده بود. منظورم از اموال پولاش نیست، ننه جونه. آقای طاهره پیرزنا رو گول میزد و تلکشون میکرد. بعد از 15 سال شهروز زنگ خونه ما رو زده بود و با یک چمدون قرمز برام گفت آس و پاسه. باورم نمیشد. آقای طاهره از روزی که شهروز ترازوی خونه ما رو صفر کرده بود پسرشو مهندس صدا میکرد. اون وقت این نمک نشناس بی‌آر و بیکار شده بود. یهو در خونه رو به صورتم کوبید و وارد خونه شد و گفت خب این چمدونمو کجا بذارم؟ مثل قدیما که میدونستم روده راست تو هیچ جایی این پسر نیست گفتم شهروز طاهره چی تو سرته؟ چشماشو مثل آدمایی که توضیح واضحات میدن قلمبه کرد و گفت اومدم بگیرمت دیگه، مگه تو 7 سالگی عاشق من نبودی؟ نمیدونستم باید ذوق کنم یا توی سرم بزنم که عاقبتم با اون گره خورده بود که شهروز با پیژامه چارخونش از اتاق اومد بیرون و داد زد عیال تلویزیونتون کنترل نداره؟ از میزان دیوانگیش سرخ شده بودم. میدونستم اگه بقیه خانواده به خونه برسن و یهو دامادشون اونم شهروز طاهره رو با پیژامه وسط خونه ببینن خونه رو سر جفتمون خراب میکنن. صدامو تا تونستم انداختم تو گلوم و داد زدم من عیالت نیستم ها. جلوی تلویزیون رو زمین لم داد و با انگشت پاش تلویزیون رو روشن کرد و گفت میشی خب بابا تا عصر عقد میکنی. از بچگی هم زود گرم میگرفت. یه هفته‌ای گذشت و خانواده‌ام به حضور شهروز تو خونه عادت کرده بودن. لباس عروسیم هم تنم کرده بودم و با همون لباس عروسی توالتم میرفتم. سفره عقد رو یه هفته بود چیده بودیم و دیگه سر همون سفره شام و نهارمون هم میخوردیم که آقای طاهره زنگ زد و گفت به اون پسر کله خر کلاهبردار من پناه ندید، پلیس دنبالشه. حوصله ی حرفای آقای طاهره رو تو اون برهه حساس بیشواری نداشتم، اما شهروز اون هفته رو دل به ازدواج نمیداد و ننه جون یه سر حال آقای طاهره رو جویا میشد و با شهروز جیک تو جیک شده بودن. دیگه چاره‌ای نبود. شهروز انداختیم وسط سفره عقد و عاقد خانوادگیمون طبق عادتش افتاد روی داماد و روی شکمش نشست تا خطبه عقد رو بخونه که قبل از اینکه کلمه آخر خطبه خونده شه یه تیم 35 نفری پلیس یه نارنجک انداختم وسط سفره عقد تا شهروز طاهره رو دستگیر کنن که شکر خدا 135 نفر مصدوم شدیم و شهروزم چون زیر عاقد بود آسیبی ندید و از بین دود با ننه جون فرار کردن. شهروز طاهره کلاهبردار فراری بود که طبق شغل خانوادگیشون پیرزنا رو گول میزد تا تلکه کنه که خب ننه جونم ساده روزگار و به هر حال این بی‌آبرویی‌ها گفتن نداره، اما برای بار چندم تلکه شد و یکی از قربانیانش که یه روز رگشو زد. میدونم این بار تا فتح قله ازدواج رفتم، اما پدر تو قله دیگه ای منتظرم بود که یک خواستگار واقعی به خونمون اومد. دلتنگت مادرت.
بازم شب شد، بازم مهتاب تابی، بازم ماه